خدا سلام شبتان بخیر. امروز دوشنبه 23 میزان 1397 خورشیدی است که برابر می شود با 15 اکتبر 2018 میلادی. به مجموع خبری ساعت 8 شب آریانا نیوز و آریانا خوش آمدید. سرخط مهمترین خبر، تاکید رئیس جمهور بر بیرون شدن نیروهای نظامی از حالت دفاعی. ما میخواهیم که پروان یک مثال بسیار قوی ایجاد اردوی منطقوی شود. نگرانی از احتمال بازماندن شمار زیادی از حق رای دهی در انتخابات. وقت زیاد در بر گرفت و لین قطار بود، طبعا که ما امروز بازم وقت تمدید میکنیم. و قحطی تهدید جدی 13 میلیون تن در یمن. نشر خبرها. رئیس جمهور غنی بر بیرون شدن نظامیان از حالت دفاعی در برابر هراس افغانان تاکید می‌ورزد. آقای غنی در پربون می‌گوید که مسئول هراس افغانی دولت افغانستان نیست و نباید نیروها در حالت دفاعی در برابر هراس افغانی باشند. رئیس جمهور همچنان می‌گوید که بهای صلح و جنگ باید محاسبه شود. رئیس جمهور غنی از ایجاد ارتش منطقه‌ای خبر می‌دهد و می‌گوید این ارتش در وضعیت امنیتی پربون تغییر خواهد آورد. شاهپور فرهمند گزارش می‌دهد. سفر رئیس جمهور غنی به ولایت پروان، دیدار با مردم و گشایش جاده جبل سراج، نجاب و پارک های صنعتی و زراعتی باریکاب در پروان. گوشه دیگر سفر رئیس جمهور، دیدار با مردم و مقام های محلی برای تغییر وضعیت همسایه کابل. رئیس جمهور غنی از ایجاد ارتش منطقه‌ای خبر می دهد، ارتش که با ایجاد آن وضعیت در پروان تغییر خواهد کرد. مخصوصا ایجاد اردوی منطقوی زیر دست است. ما می خواهیم که پروان یک مثال بسیار قوی ایجاد اردوی منطقوی شود که امنیت غربندا تامین شود. رئیس جمهور می گوید که بسیاری تعهداتش برای پروان عملی شده و نیازمندی های تازه و تعهدات نو حکومت نیز برای این ولایت عملی خواهد شد. رئیس جمهور همچنان بر محاسبه بهای صلح و جنگ نیز تاکید می برزد. قیمت صلح را ما باید به صورت اجماع ملی به نتیجه برسیم که ببینیم قیمت جنگ و خون چیست و قیمت صلح. مقام های محلی در پروان از حکومت می خواهند که در روند حکومتداری اصلاحات به میان آورد. باعث تغییرات چشمگیر های مختلف عمرانی، اقتصادی، اجتماعی و فرهنگی و امنیتی که نیاز مبرم جامعه است و سایر ابعاد برای باشندگان پروان خواهد شد. نارسایی هایی که در طول زمان باعث شده توجه جدی تر می خواهیم که مکتب ما فعال نیست، سرک ما فعال نیست. رئیس جمهور همچنان برداشتن کاغذ پرانی از اداره های محلی تاکید می ورزد و می گوید که مردم باید شامل روند سرمایه گذاری شوند. احتمال محروم ماندن بسیاری رای دهندگان از روند رای دهی در روز انتخابات وجود دارد. بر بنیاد ارزیابی نهادهای ناظر انتخاباتی، کارگیری از روند بیومتریک و شناسایی برچسب رای دهی زمانگیر است و تمامی شهروندان نمی توانند در درازای یک روز رایشان را کار بگیرند. این نهادها از احتمال تمدید روند رای دهی بعد 2 یا 3 روز نیز خبر می دهند. اما کمیسیون مستقل انتخابات از احتمال تمدید زمان رای دهی در روز انتخابات، آن هم در صورت سخن می‌زند. باعث حیات با جزئیات بیشتر. یک رای دهنده باید از چند فیلتر بگذرد تا رایش را کار بگیرد. نخست دیده می شود که نامش در فهرست رای دهندگان است یا نه. بعد آن مرحله شناسایی شناسنامه و برچسب رای دهی و بایومتریک است. روندی که بر بنیاد ارزیابی نهادهای ناظر دست کم برای هر رای دهنده 3 دقیقه زمان می گیرد. حالا در یک محاسبه ساده اگر 9 ساعت روند رای دهی در نظر گرفته شود، در این درازا تنها 180 رای دهنده در یک مرکز رای دهی می تواند رای بریزد. آنچه که احتمال محروم ماندن برخی ها را از روند رای دهی در روز انتخابات نشان می دهد. ترس مایی است که بخاطر از اینکه پروسه به تاخیر می ره، شاید بسیاری مردم در نواقتهای روز ترک بکنه بدون از اینکه اونها رای خود استعمال بکنن، چرا که تاریکی شک میشه. کارگیری از بایومتریک در روز انتخابات زمانگیر پنداشته می شود. باورها این هستند که شاید برخی رای دهندگان پس از انتظار زیاد و تاریک شدن هوا محل رای دهی را ترک کنند. از این رو است که
احتمال تمدید روند رایدهی به 2 یا 3 روز نیز مطرح است. آیا ناظرین نهادهای دیگر، ناظرین کاندیدان به خصوص خانم هایشان تا ناوقت در ولسوالی ها در یا میمانن و شمارش آرا اگر مثلا ساعت 9 یا 10 بجه شب صورت میگیره، این خودش یک نگرانی است که شاید بیشتر شفافیت درش ایجاد نشه. کمیسیون مستقل انتخابات اما میگوید که ارزیابی و محاسبهش را در این مورد انجام داده و اگر بایومتریک روند رایدهی را زمانگیر ساخت، زمان رایدهی در روز انتخابات تمدید خواهد شد. وقت زیاد در بر گرفت و لین قطار بود، طبعاً که ما امروز بازم وقت تمدید میکنیم. کمیسیون همچنان میپذیرد که برخی کارمندان روز انتخابات با وسیله بایومتریک آشنایی کامل ندارند، از این رو شاید در ساعت‌های نخست روند رایدهی با کندی پیش برود. رئیس کمیسیون انتخابات میپذیرد که این اداره بدنامترین اداره دولت است، اما عبدالبدی سیاد تعهد میسپارد که تنها کسانی در مجلس نمایندگان راه خواهند یافت که از طریق آرای مردم گزینه شده باشند. در این میان عالمان دین از کمرنگ بودن نقششان در روند انتخابات سخت انتقاد میکنند. با آنکه چند روز پیش به برگزاری انتخابات مجلس نمایندگان نمانده، کمیسیون مستقل انتخابات در نشست مشورتی با علمان دینی تاکید ورزید که نقش آنان در میزان مشارکت مردم ارزنده است. رئیس کمیسیون مستقل انتخابات میپذیرد که این کمیسیون بدنامترین اداره دولت است، اما تعهد میسپارد که در انتخابات 28 میزان تنها کسانی به مجلس نمایندگان راه خواهند یافت که از طریق رای مردم گزینه شده باشند. می فهمم که در اینجا کمیسیون است، بدنامترین اداره در افغانستان است. هر کسی اگر کار خوب کرد هم متهم است، اگر کار بد انجام داد خب متهم است. من به خاطر که ما آل 2500 کاندید داریم، در 2500 کاندید 250 نفر فقط به پارلمان راه پیدا میکنه و باقی مانده تمام اینا میگه که اعتراف نمیکنه که نه به ما کسی رای نداد، میگه نه تقلب شد، یا مرا متهم میسازه یا اعضای کمیسیون محترم. عالمان دینی حضورشان را در روند انتخابات کمرنگ دانسته و میگویند نباید کمیسیون مستقل انتخابات با برگزاری همچون نشست ها از عالمان دینی استفاده ابزاری و نمایشی کند. یک ماه پیش مجالس ها گرفته میشد، از علما نظرگیری میگرفت، علما راه و نظرات علمی خود ایراد میکردن و اینا مستفید میشدن. وقتی که همه کار تمام شد، بعد از علما را میخواهند، میگن که خب نظر شما چی است و اینجا شما آیا مشروعیت داره نداره. همه کار شده، اما کمیسیون مستقل انتخابات میگوید که علمان دینی در انتخابات قبلی هیچ شرکت نداشتند و این انتخابات با برگزاری 4 نشست از نظرات آنها در این روند استفاده شده است. احمد ولی هوتک ورزشکار مبارزات و آزاد کشور دیشب از سوی افراد ناشناس با چاقو مورد حمله قرار گرفت. ارگان های امنیتی تاکنون متهمان این رویداد را شناسایی و بازداشت نکردند. هوتک که 4 ماه در آمریکا تمرین کرده است، قرار بود تا 4 روز دیگر در برابر حریف روسیش به میدان برود. عبیدالله انوری این گزارش را تهیه کرده. احمد ولی هوتک ورزشکار و اسطوره مبارزات آزاد کشور شب دوشنبه در ساحه حوزه 8 امنیتی پلیس شهر کابل هنگامی که به سوی خانه اش باز میگشت در نزدیکی منزلش مورد لاتکوب شدید از سوی افراد ناشناس قرار گرفت و زخم برداشت. این افراد با ضرب چاقو به شکم آقای هوتک او را زخمی ساختند. کارد و توفایر و پاسیوی که دیدم ما نیم سابقه ما شد و قصد داشتند که ما مرام خود اختطاف کنند. وزارت داخله میگوید تا کنون عاملان این رویداد را شناسایی نکردند و تحقیقات بالای پرونده این رویداد به شدت جریان دارد. به جدی توګه د هدایت ورکړه دی چې د احمد ولی هوتک چې کوم حمله شوی ده دغه عاملین ژر تر ژر شناسایی کی. اعضای خانواده و نزدیکان آقای هوتک میگویند که وی با هیچ شخص و یا نهاد خصوصی یا دولتی خصومت شخصی نداشت. دورت بعد پر کوم چې مسکو کې د شالی دی د هالت ته نو ډېر په خدات من پر دی پاله دی هغه سود چې پر دې ته کار کوي. احمد ولی هوتک سر اشترنګ موتر بود و شکم خودم محکم گرفته بود، از سر رویش صورتش تمامش خون آلود بود. رئیس کمیته ملی المپیک و تربیت بدنی نیز این گفته ها را تایید می کند. عمل بسیار وحشیانه و بسیار ذلیل است که خصوصا بالای ورزشکار، که ورزشکار در هیچ بخش در هیچ مشکلات داخل نیست.
احمد ولی هوتک تاکنون 8 بار وارد رنگ رقابت حرفه‌ای مبارزات آزاد به نام افغانستان شده است که تنها یک شکست و 7 پیروزی در کارنامه دارد. این نخستین بار نیست که قهرمانان ورزش در کشور مورد حمله افراد ناشناس قرار می‌گیرند. پیش از این نیز ورزشکاران حتی مربیان از سوی افراد ناشناس زخمی شدند که حتی منجر به مرگ دو ورزشکار شده است. بینده رویدادهای خارجی پس از وقفه کوتاه باشید. تهدید 13 میلیون تن به قحطی در یمن. گزارش تازه سازمان ملل متحد در این مورد. ادامه جنگ دلیل احتمال بحران. دوباره خوش آمدید. تاجو کنید به چند خبر کوتاه از جهان. سازمان ملل متحد در تازه‌ترین گزارشش هشدار داده است که قحطی در یمن جان 13 میلیون نفر را تهدید می‌کند. نماینده سازمان ملل متحد در یمن گفته است که ادامه جنگ در یمن می‌تواند به بدترین قحطی یک قرن گذشته در جهان تبدیل شود. از سوی هم سازمان عفو بین الملل نیروهای ائتلاف به رهبری آمریکا را مورد انتقاد قرار داده که تحقیقات آنان در مورد تلفات غیر نظامیان در جریان آزادسازی شهر رقه سوریه از دست داعش شکست خورده است. کومی نایدو دبیر کل سازمان عفو بین الملل می گوید که این ائتلاف از پذیرفتن نقش خود در مرگ غیر نظامیانی که در جریان حملاتش کشته شده اند شانه خالی می کند. اما وزارت دفاع آمریکا از روش های بکار گرفته شده در تحقیقات عفو بین الملل انتقاد کرده است. دونالد ترامپ رئیس جمهور آمریکا در یک مصاحبهش گفته است که احتمال دارد جیمز ماتیس وزیر دفاع این کشور از سمتش کنارگیری کند. آقای ماتیس از معدود افراد باقی مانده در دولت ترامپ از زمان روی کار آمدن وی در جنوری سال 2017 است که از استقلال بیشتری برخوردار است. وی در دوران خدمت خود به عنوان وزیر دفاع آمریکا کمتر با رئیس جمهور آمریکا دچار چالش شده است. ترامپ در مصاحبهش با تلویزیون سی بی ایس آمریکا همچنان گفته است که وی با وجود مبارزات سیاسی هنوز هم به عنوان رئیس جمهور احساس راحتی می کند. رسانه های ایران گزارش دادند که مقام های این کشور یک عضو ارتش را که گفته می شود در حمله مرگبار ماه گذشته که در جریان رژه نظامی رخ داده بازداشت کرده است. غلام حسین محسنی سخنگوی قضای ایران گفته است یک محکمه نظامی موظف شده است که روی این قضیه تحقیقات کند. افراد ملبس به یونیفرم نظامی به تاریخ 22 سپتامبر در جریان یک رژه نظامی در شهر اهواز ولایت خوزستان آتش گشودند که به مناسبت سالگرد آغاز جنگ ایران و عراق برگزار شده بود. خبر اقتصادی تا چند لحظه دیگر. الکترونیکی شدن سیستم بستن قراردادها. خوشبینی اداره ملی تدارکات به کاهش فساد. تاکید بر شامل شدن شرکت‌های پیمانکار در سیستم. با خبر اقتصادی خوش آمدید. مسئولان در اداره ملی تدارکات میگویند در سال روان میلادی از قراردادهای دولتی 15 میلیارد افغانی به بودجه حکومت صرفه‌جویی کردند. آنان میگویند پس از این همه قراردادها برای شفافیت و سرعت با سیستم الکترونیکی انجام میشود. اداره ملی تدارکات در نشست سیستم الکترونیکی را به اتحادیه شرکت‌های ساختمانی معرفی کرد. این نهاد از همه شرکت‌هایی که قرارداد دارند خواسته است تا خود را ثبت این سیستم کنند. درې میاشتونه وروسته که تاسو همغه مشخص نمبر و نلری تاسو نشی کولای شي د تدارکات ملی د پروژو کومې چې اعلانیږي د هغې نه په هغې کې ونډه واخلئ او هغې نه برخمن شئ. علت مو د همدې کنفرانس هم دغه دی چې پوره لارښوونه تاسو ته وشي. تاسې هرې کمپنۍ نمایندګۍ باندې چې دلته راغلي یاستئ پوره سر پرې خلاص کړئ. دیدبان شفافیت افغانستان ابراز امیدواری می کند که با الکترونیکی شدن سیستم قراردادهای اداره تدارکات زمینه ارائه معلومات به نهادهای مدنی نیز وسعت یابد.
که با ایجاد از این سیستم ما در جامعه مدنی امیدوار هستیم که اطلاعات بیشتر در دسترس ما قرار بگیره و بتانیم پروژه بیشتر را مورد نظارت قرار بدیم. شرکت های ساختمانی نیز با استقبال از سیستم الکترونیکی قراردادهای اداری ملی تدارکات آن را باعث کاهش فساد و سرعت یافتن کارها می دانند. که اگه تطبیق شود مشکلات تدارکاتی، مشکلات امپلیمنتیشن پروژه، تطبیق پروژه و در جریان کار که مشکلات باید شرکت ها و به سطور خصوصی به وجود می آید و به حلش بسیار یک اقدام نیک است. با گفته مسئولان اداره ملی تدارکات با الکترونیکی شدن سیستم عقد قرارداد کارهای آن را سرعت خواهد یافت و شفافیت نیز تامین خواهد شد. توجه کنید به نرخ شمار از اسعار خارجی در برابر پول افغانی در بازارهای کابل. یک دلار آمریکایی 75 افغانی و 85 پول، یک یورو 87 افغانی و 30 پول، یک درهم امارات 20 افغانی و 60 پول، 1000 تومان ایرانی 5 افغانی، 1000 روپیه پاکستانی 581 افغانی و 1000 روپیه هندی 1030. تا چند لحظه دیگر بیننده رویدادهای ورزشی باشید. ادامه رقابت های لیگ برتر کرکت افغانستان، پیروزی بلخ در برابر جوانان کابل، ادامه صدرنشینی تیم بلخ. با خبرهای ورزشی خوش آمدید. تیم کرکت بلخ همچنان با پیروزی های پیهم خود در لیگ برتر کرکت افغانستان ادامه می دهد. این تیم دیشب در ششمین بازی خود در رقابت های لیگ برتر کرکت کشور یک بار دیگر برابر جوانان کابل قرار گرفت و با اختلاف 21 دواش توانست حریفش را از پیش رو بردارد و با 10 امتیاز همچنان با صدر نشینی خود در این رقابت ها ادامه می دهد. در دیگر بازی این شب ننگرهار با مسافه پکتیا رفت که در پایان تیم پکتیا با اختلاف 7 وکت توانست حریفش را شکست بدهد و با 8 امتیاز جایگاه خود را در مکان دوم رقابت های لیگ برتر کرکت کشور حفظ نماید. عقابان هندوکش بازی برده را با شکست مبدل کرد تا عملا چانس صعودش به نیمه نهایی لیگ برتر فوتبال افغانستان از دست برود. دو تیم عقابان هندوکش و سیمرغ البرز نماینده های زون شمال و مرکز کشور شب گذشته در دور دوم مرحله گروهی رقابت های لیگ برتر فوتبال کشور از گروه بی این رقابت ها به مسافه هم رفتند که در پایان نارنجی پوشان زون شمال با ارائه یک نمایش خوب توانستند حریف خود را با نتیجه 3-1 شکست بدهند و نخستین 3 امتیاز را در این گروه به دست بیاورند. در حال حاضر در گروه بی این رقابت ها تیم فوتبال طوفان حریرود با 2 پیروزی 6 امتیازی است و تیم‌های سیمرغ البرز و میوند طلان هر کدام با 3 امتیاز و تفاضل گل بهتر در مکان‌های دوم و سوم قرار دارند. وضعیت هوای کابل و چند شهر دیگر کشور. کابل نیمه آفتابی، بلندترین درجه حرارت 18، پایین‌ترین 4. هرات نیمه آفتابی، بلندترین درجه حرارت 20، پایین‌ترین 5. مزار شریف بارونی، بلندترین درجه حرارت 13، پایین‌ترین 4. جلال آباد نیمه آفتابی، بلندترین درجه حرارت 24، پایین‌ترین 11. قندهار آفتابی، بلندترین درجه حرارت 25، پایین‌ترین 11. و غزنی نیمه آفتابی، بلندترین درجه حرارت 20، پایین‌ترین 0. ممنون از همراهیتان با خبرها.